در این یک شنبه زیبا به همه بینندگان و شنوندگان کلیسای متحد ایرانیان سلام عرض می کنم و خدا رو شکر می کنم که باز با هم این فرصت رو داریم که به حضور خداوند بیایم و در حضور او پرستش کنیم. چقدر سرودهای زیبایی شنیدیم و خواندیم و چه پرستش عالی بود که ما رو به حضور خداوند بیاره، کلام او رو بشنویم، امروز از کلام او یاد بگیریم. هللویا. شکر برای وجود خداوند ما عیسی مسیح. شکر برای اینکه او زندگی ما رو دگرگون کرده. به زندگی ما معنی و مفهوم تازه‌ای بخشیده. خدا رو شکر. مطلبی که میخوام از کلام خدا امروز با شما در میون بذارم باعث شد که خاطرهای قدیمی زیادی، خاطرهای بچگیم به ذهن من بیاد. پس با یک گفتن خاطره این موعظه رو شروع می کنم. 50 سال پیش که من بچه بودم، پس حالا می فهمید که من چه سنی دارم، ما در شهر زندگی می کردیم. ولی در یکی از روستاهای نزدیک شهر باقی داشتیم. بیشتر دوستا و فامیلامون و آشناهامون هم در همون ده برای خودشون باغها خریده بودن، باغ انگور. پس تا کیلومترها همه باغهایی که دور اطراف ما بود مال فامیلامون بود، دوستا و آشناهامون، کسایی که میشناختیمش. اینجا ننه ماریا، اونجا ننه بتو، اونجا خاله مارال، پس همه اونهایی رو که اطراف اونم بودن میشناختیم. همه باغها هم کلبه هایی داشتن. توی ارومیه اگر رفته باشید توی باغها کلبه ها هستن که برای موقتی اقامت موقت ساخته میشن. همه این ها اون موقع از کاهگل بودن و توشون از اون خشت های آفتاب پز به کار رفته بود. اینطوری مثل حالا آجر نبودن و دو طبقه بودن. طبقه اول یه دونه در اصلی داشت که در بسته می شد برای اینکه تو زمستون در رو ببندن و برن، کسی نیاد اون تو کثیف کنه یا زندگی کنه یا خرابی بیاره. ولی طبقه دوم که یه اتاق کوچیک بود و جلوش یه دونه ایوان بزرگ، اینا پنجره و در و اینا که نداشتن. روزی که ما میرسیدیم اونجا، قبل از هر چیزی مادرم این پرده ها رو که آورده بود آویزون میکرد، یعنی نخ ها رو دو طرف پرده میبست به میخی که اونجا بود و ما بچه ها اونجا بازی میکردیم توی اون اتاقی که همینطوری باد میزد، سه تا پنجره داشت و این پرده ها تکون میخوردن و توی اون ایوان. خیلی برای من خاطره زیبایی هستش، همیشه با خوشحالی با شادی اونو به یاد میارم. وقتی از دور میدیدیم توی اون بالکن، توی اون تراسی که بودیم، میدیدیم که یه ماشینی داره میاد و گرد و خاک بلند میشه، میدویدیم پایین و به مادر بزرگم میگفتیم مهمون میاد، مهمون اومده، و خیلی هیجان زده می شدیم. چرا؟ به خاطر اینکه ما در انتهای جاده خاکی زندگی می کردیم. اون کلبه ما انتهای جاده خاکی بود و هر ماشینی که می اومد باید از جلوی کلبه ما رد می شد. بنابراین همه مهمونایی که برای بقیه همسایه ها می اومدن که اونا فامیلای خودمون بودن، همه رو می شناختیم. پس هر کی برای هر کی مهمون می اومد ما می دیدیم می شناختیم. اون جلو وای میستادیم جلوی کلبه با مادر بزرگم، با غریبه و آشنا، حتی اگه غریبه هم بود یا اونجاها رو اجاره داده بودن، غریبه ها می اومدن باشون سلام علیک می کردیم، باشون صحبت می کردیم و این خیلی جالب بود. با همشون بهشون انگور تعارف می کردیم، آب تعارف می کردیم. یه سال با دو تا سه تا دختر بچه که از من 5-6 سالی بزرگتر بودن آشنا شدیم اونجا و برای اولین بار من فهمیدم که این سوزن قلاب بافی چیه و قلاب بافی رو توی باغ از اونا یاد گرفتم. خیلی عالم داشتیم اون موقع. مهمون اومدن عالمی داشت. آب یخ از چاه آب میکشیدیم و دو سه جور انگور میچیدن از توی حیاط، از توی باغ، و مهمونی شروع شده بود. سماور اونجا روی سکو قلقل میکرد و همه تو سایه درخت مینشستن دور هم و انگور میخوردن، تخمه میخوردن و چایی میخوردن. چقدر
زیبا بود و الان آدم احساس دلتنگی برای اونا میکنه، چون اون دوره دیگه تموم شده رفته، اون کلبه های کاهگلی تبدیل شده به ساختمون های خیلی فانتزی توی باغ ها مثل خونه ها، و همه ظرفشویی دارن اونجا، آب لوله کشی دارن. ولی این خاطراتی که ما داشتیم به خاطر اینکه خیلی اصیل بودن و خیلی خالص بودن هنوز در ذهن من بعد از 50 سال مونده. مادر بزرگم خیلی هیجان زده می شد، فوری پیشبندش رو باز می کرد و می دوید و ببینه کیه که داره میاد. به همین ترتیب این چیزی که از کتاب مقدس براتون می خونم یک همچین خاطره ای رو در ذهن ما تداعی می کنه. خاطره مهمانی های بی قل و قش، مهمانی های خودمونی. هللویا. پیدایش باب 18 رو براتون میخونم، آیه 1 تا 15. و خداوند در بلوتستان ممری بر وی ظاهر شد، یعنی بر ابراهیم، و او در گرمای روز به در خیمه نشسته بود. ناگاه چشمان خود را بلند کرده دید که اینک 3 مرد در مقابل او ایستادند، و چون ایشان را دید از در خیمه به استقبال ایشان شتافت و رو به زمین نهاد و گفت: ای مولا، اکنون اگر منظور نظر تو شدم، از نزد بنده خود مگذر. اندک آبی بیاورند تا پاهای خود را شسته در زیر درخت بیارامید، و لقمه نانی بیاورم تا دلهای خود را تقویت دهید، و پس از آن روانه شوید، زیرا برای همین شما را بر بنده خود گذر افتاد. گفتند: آنچه گفتی بکن. پس ابراهیم به خیمه نزد ساره شتافت و گفت: 3 کیل از آرد میده به زودی حاضر کن و آن را خمیر کرده گرده ها بساز. گرده ها یعنی مثل نون بربری، نان. و ابراهیم به سوی رمه شتافت و گوساله نازک خوب گرفته به غلام خود داد تا به زودی آن را تبخ نماید. پس کره و شیر و گوساله‌ای را که ساخته بود گرفته پیش روی ایشان گذاشت و خود در مقابل ایشان زیر درخت ایستاد تا خوردند. به وی گفتند: زوجت ساره کجاست؟ گفت: اینک در خیمه است. گفت: البته موافق زمان حیات نزد تو خواهم برگشت و زوجت ساره را پسری خواهد شد. و ساره به در خیمه که در عقب او بود شنید. و ابراهیم و ساره پیر و سال خورده بودند و عادت زنان از ساره منقطع شده بود. پس ساره در دل خود بخندید و گفت: آیا بعد از فرسودگیم مرا شادی خواهد بود و آقایم نیز پیر شده است؟ و خداوند به ابراهیم گفت: ساره برای چه خندید؟ و گفت: آیا فلق حقیقت خواهم زایید و حالان که پیر هستم؟ مگر هیچ امری نزد خداوند مشکل است؟ در وقت موعود موافق زمان حیات نزد تو خواهم برگشت و ساره را پسری خواهد بود. آنگاه ساره انکار کرده گفت: نخندیدم، چون که ترسید. او گفت: نی، بلکه خندیدی. خداوند تو رو شکر میکنم برای این مهمان آسمانی که به دیدن ابراهیم و ساره آمد. شکرت میکنم که تو آن مهمانی هستی که هر روز در خونه ما، در قلب ما، در اتاق ما رو میکوبی و میخواهی که وارد بشی و مهمان ما بشی و ما با ما شام بخوری و ما با تو غذا بخوریم، میخواهی با ما مشارکت داشته باشی. تو رو شکر میکنم و میخوام که امروز کلامت رو برکت بده و آنچه رو که از کلامت میخوای به ما یاد بده، به نام عیسی مسیح، آمین. خیلی تکان دهنده بود این قسمتی که خوندم، نبود؟ خیلی جالب بود. و خدا رو شکر برای اینکه یک همچین مهمانی الهی، 3 مهمان بر در خیمه، یک همچین مهمانی الهی رو ما شاهد هستیم. مثل فیلمه، نه؟ مثل فیلمه که وقتی که نگاه میکنیم خودمون رو به جای اون افراد احساس میکنیم بعضی وقتا. و خدای ما اجازه داده این داستان، این واقعه البته که حقیقت داره، در کلام او ثبت بشه تا
تا امروز هم که ما میشنویم این رو احساس کنیم برای ماست و ما هم در اون مهمانی حضور داریم، نیستش؟ پس ابراهیم هم در جلوی خیمه خودش در بلوتستان ممری نشسته بود، اونجا که میگه در آیه 1 بی‌حوصله و خوابالود نشسته بود، اینو من میگم، چون کمی از ظهر گذشته بود و هوا گرم بود. البته موقعی که این سه تا مهمون آسمانی رو دید که به طرف او دارن حرکت میکنن، بلوتستان جایی بود که او اتراق کرده بود، یعنی چادراشون اونجا زده بودن. البته ممری یه جای معروفیه که میگن الان هم هست، شهری شاید ساخته نشده ولی معروفه که در اونجا درختی بوده، درخت بزرگی بوده که مثل اون قدیم ها که میومدن به درخت دخیل میبستن و اینا، در اونجا یه درختی بود. ولی باید بدونیم که ابراهیم صاحب این بلوتستان نبود. دیدین مثل امروز، نمیدونم شما دیده باشید یا نه، او در یک موبیل هوم زندگی میکرد، یعنی این که آدم میره یه خونه پیش ساخته میخره و بعد زمین رو اجاره میکنه، توی یه پارکی خونش رو اونجا میذاره. زمین مال خودش نیست ولی خونه ساختمان مال خودشه و هر وقت که اجارش تموم شد میتونه اونجا از اونجا بکشه ببره جای دیگه بذاره. پس ابراهیم هم در یک همچین خونه هایی زندگی میکرد. چرا؟ از اینجا میدونیم که هنوز ابراهیم در زمین کنعان خانه ای نخریده بود، زمینی نخریده بود، هیچی نداشت. چادرش رو در زمین دیگران به پا میکرد و از جای به جای دیگه میرفت. البته ابراهیم آدم فقیری نبود، ولی هنوز نمیدونست که تصمیم خدا برای زندگی شاید چیه. هنوز داشت میگشت اونجا. خدا به او گفته بود که من زمینی رو به تو میدم، بچه‌ای به تو میدم، ولی هنوز بچه دار نشده بود و هنوز جایی رو هم پیدا نکرده بود که اونجا اقامت کنه. از کتاب مقدس میفهمیم که اولین زمینی که ابراهیم خرید در زمین کنعان، اونایی که میدونن توی کامنت ها بنویسن، بهتون یک دقیقه وقت میدم که این کجا بود که اولین زمینی بود که ابراهیم در زمین کنعان خرید. این اولین زمین قبری بود که برای ساره خرید. پس ساره صاحب اولین زمین شد. در مکفیله ابراهیم زمینی رو خرید وقتی ساره فوت کرد و اونجا همه اجساد اونها رو در اونجا به خاک سپردن، گورخانه میگفتن بهشون قدیم تو شهرهای ما، که خانواده ها یک جایی رو داشتن. پس اینجا میبینیم که هنوز ابراهیم زمینی نداره در این کشور و جلوی چادرش نشسته، یه روز همچین بی‌حوصله و گرم و ساعتی بعد از ظهر، حالا ساعت 2-3 وقت خواب بعد از ظهر، که دفعه ناگهان سه تا مرد در جلوی او ظاهر شدن. میگه ناگهان چشمان خود رو بلند کرد، یه دفعه تا چشمان خودش رو بلند کرد، شاید چرت میزد و اینا، یه دفعه بیدار شد دید سه نفر بالای سرش وایستادن. و اینجا میبینیم که او احساس کرد، شاید هیچ گرد و غباری بلند نشد موقع اومدنشون، یا که یه دفعه بیدار شد اونا رو دید، شاید به همین خاطر احساس کرد که اینا افراد معمولی نیستن. یه وقت خوبی هم نبود برای مهمون، ولی با این وجود با احساسات و با عجله به استقبال اونها رفت. اینجا میبینیم میگه که چه ایشان را دید به استقبال ایشان شتافت و بعد چیکار کرد؟ رو به زمین نهاد، تعظیم کرد، سرش هم روی زمین گذاشت. احترامی که به این سه نفر گذاشت احترامی ملوکانه بود. خوش آمدگوییش خیلی گرم و صمیمی بود. این مهمونا کی بودن؟ یا بهتر بگم این مهمون کی بود که دو نفر دیگه هم او رو همراهی می‌کردن؟ بعضیا گفتن که اینا سه تا فرشته بودن، بعضیا گفتن اینا سه شخصیت روح القدس بودن، تسلیس اقدس بودن،
ولی اونچه که در اینجا ما میفهمیم با خوندن ساده این متن و معلوم میشه اینه که یکی از اونا نسبت به دو نفر دیگه مقام برتری داشت و روی سخن ابراهیم همیشه او بود و او بود که داشت صحبت میکرد. پس از این میفهمیم که یکی از اونها مقام الهی و دو تا دیگه فرشته ها هستند. ولی هر سه اونها چطوری اومده بودن؟ با قیافه انسانی اومده بودن، با شکل و صورت انسانی بودن، اومده بودن که با او صحبت کنند و خدا این رو خوب میدونه که اگر مثل ما نشه و با ما صحبت نکنه ما حرفای او رو نمیفهمیم و درک نخواهیم کرد و ممکنه خیلی بترسیم بیش از اون که بتونیم بفهمیم حرفایی رو که میخواد به ما بزنه. در اینجا میبینیم که میگه به اون میگه مولای، اگر ای مولا، در زبان اصلی این همون کلمه آدونای هستش که وقتی که اسم خداوند رو نمیخواستن به کار ببرن چون به کار بردن اسم خداوند درست نبود از نظر یهودیان، کلمه آدونای رو که یعنی خداوند یا صاحب یا سرور یا مولا در اینجا این درست نوشته، درست ترجمه کرده، ولی بیشتر بار روحانی و بار معنوی زیادتری داشت از این مولا که اینجا به کار رفت. پس میبینیم که با هیجان میره جلوی اونها و باهاشون صحبت میکنه و ازشون خواهش میکنه که بمونن، هرچند که وقت مهمون اومدن نبود، ولی خودش پیشنهاد میکنه که از اونا پذیرایی کنه و بهشون خدمت کنه. چیزایی که توی منو بودند، شما میرین رستوران منو میارن براتون، توی منو چی داشت؟ آب و نان و سایه درخت و لقمه ای، آب و نان و سایه درخت، همین سه تا لقمه ای غذا. اونام چی گفتند؟ جوابش این بود آنچه گفتی بکن، یعنی اجازه دادن که بره دنبالش، هرچند که بعدش گوشت گوساله و کره و شیر هم به اون اضافه شد. یعنی ما وقتی مهمون میاد اون اولش میگه بشین یه نون پنیری داریم میخوریم، بعد میریم پیدا میکنیم تو خونه ببینیم چه چیزای دیگه‌ای داریم برای اینکه مهمان عالی مقام هستش و ازش پذیرایی خوبی کرده باشیم. این سه مرد سه موجود آسمانی بودن که در شکل و قیافه انسانی به ابراهیم ظاهر شدن تا بتونه اونا رو دیده با اونها گفتگو کنه. او به اونها احترام گذاشت، به سن و مقام خودش توجهی نکرد و با فروتنی در مقابلشون خم شد و سرش هم روی زمین گذاشت. این فروتنی رو ما میبینیم در حضور خداوند که هرچند سن بالایی داشت و شاید اون افرادی که اومده بودن جوان بودن، یکیشون که حتما جوان بود 33 سال بیشتر نداشت، وسط وایستاده بود که خیلی خودش رو فروتن کرد که در مقابل اونها خم شد. اتاق غذاخوریش کجا بود؟ اتاق غذاخوری و سایه زیر یک درخت بود. نه رومیزی، نه دستمال سفره، نه زیر بشقابی، نه قاشق چنگال نقره‌ای. اونا رو زیر درخت نشوند و گفتش که شما دست و پاتون رو بشورید و او رفت به دنبال ماموریتش. ماموریت کجا؟ مثل کتابای فارسی قدیم. بابا آب. الان اینجا ابراهیم میره به سمت ساره و میگه سارا نان، چون نان رو باید سارا میپخت. پس ساره گفتش که 3 کیل آرد رو بگیر و درست کن. این کیل به معنی اون رسیپیه، به معنی اون طرز تهیه غذایی که شما میگه مثلا توش یه قاشق روغنه، یک استکان شکره یا یه ظرف آرده. میگه 3 کیل یعنی اون اندازه ای رو که همیشه میپختی 3 برابر کن، مقدار رو بیشتر کن چون مهمون داری. و از او خواست که 3 برابر همیشه خمیر نان درست کنه. خبری از غذاهای تفننی نبود، غذای ساده و سالم تهیه شد. با اینکه ابراهیم مردی ثروتمند بود و مهموناش خیلی محترم بودند، ولی با وجود این میبینیم که این مهمانی خودمانی و خیلی آزادمنش و برای اونها انجام شد و این به ما نشون میده که وقتی که
ما میخوایم به حضور خدا بریم و در زندگی طبیعی خودمون هم همینطور. خداوند تشریفات زیادی رو دوست نداره. خدای آسمان ها و زمین وقتی اومد مهمونی برای ابراهیم انتظار نداشت از او براش توی قاشق چنبال نقره ای غذا رو بیارن و توی بشقاب بیارن. وقتی که این خالق آسمان و زمین به این دنیای ما اومد در شکل عیسی مسیح و اومد که ما رو ویزیت کنه، اومد که به دیدار ما بیاد، با ما صحبت کنه، حاضر شد در شکل فقیرانه‌ای مثل انسان وارد بشه، انسان بشه بیاد. و همین چیز برای ما نشون میده که برای خداوند کیفیت خیلی مهمتره از این تشریفات. خیلی وقتا ما میخواییم خدا رو راضی کنیم با کارهایی که انجام میدیم. این کارها در نظر خدا هیچ چیزی نیستند، به خاطر اینکه اون قلب ما رو میبینه. اون کارهای ما رو میبینه البته، ولی قلب ما رو از اونم بیشتر میبینه. اگر ما این قسمت رو، یعنی این 15 تا آیه ای رو که براتون خوندم، اگه میخوایم به دو قسمت تقسیم کنیم، از آیه 1 تا آیه 8 این تشریفاتیه، یا تشریفات که نه، ولی زحمات انسانیه نیستش، هنوز به لب مطلب نرسیده، ولی برای اینکه ابراهیم شاید راضی بشه و خوشحال بشه، خداوند اجازه داد که او بره گوساله بیاره، غذایی تهیه کنه، وگرنه خدای آسمان ها و زمین عیسی مسیح، خداوند که اینجا میبینیم که مهمانش آمده بود، هیچ احتیاجی نداشت به این غذاها، ولی اجازه داد که اون چیزی رو که در وسع ابراهیم بود ابراهیم انجام بده و با این کارش ابراهیم خودش راضی بشه، خودش خوشحال بشه. اصلا این کار هم بالاخره در نهایت موجب خوشحالی ابراهیم شد. خدا کسایی رو که او رو استقبال کنن و او رو ملاقات کنن، او را احترام کنن اجر میده. پس از آیه 9 به لب مطلب میرسیم. میگه به وی گفتن زوجت ساره کجاست؟ این قسمت رو اصلا این 15 آیه باید بگم که در مورد ساره هستش. اصلا خدا اومد این دفعه برای اینکه با ساره ملاقات کنه. چون که در باب 17 یه باب قبل از این ما خیلی راحت میبینیم که چیکار کردن؟ میبینیم که با ابراهیم ملاقات کرد و همین چیز رو که الان به ساره میگه به ابراهیم هم گفته بود. در آیه 17 باب 7 آیه 17 میگه، اونجا بهش میگه که تو پسری به تو خواهم داد و تو صاحب بچه خواهی شد. و اونجا ابراهیم اصلا یه ذره هم با خدا یکی به دو میکنه، میگه که حالا نمیشه که این رو، همین اسماعیل، همین پسرم 13 سالشه، دیروزم که هممون قرار فردا هممون ختنه بشیم، نمیشه همین پسرم رو تو قبول کنی؟ نمیشه همین پسرم اسماعیل منظور نظر تو قرار بگیره؟ و حالا برای من درد سر بابا، آخه سر پیری و مرکه گیری، من با این سن و سالم چرا باید تازه صاحب بچه بشم؟ ولی خداوند قبول نمیکنه، میگه نه، اونی که به وجود اومد همون اسماعیل که تو میتونی، میتونم از اسماعیل هم استفاده کنم، ولی اسماعیل پسر وعده نیست، اون پسری که من نقشه کشیدم که باشه نیستش، پسری که من میخوام که باشه اسحاقه، اونی که به وسیله وعده باید تو به دست بیاری. چقدر زیباست. اونجا میخواست که، و ابراهیم اینو به خدا بدون رو درواسی هم گفتش، گفتش که حالا اینم معاف کن، ما رو معاف کن از بچه دار شدن در سن پیری، ما قبول داریم، همون فکر کن که همون اسماعیل رو دادی به ما. ولی خداوند اینجوری قبول نمی کرد. چرا؟ به خاطر اینکه در آیه 14 دوباره این وعده رو به یاد او میاره. دلیلش اینه که وقتی که ما ایمانداران یک چیز رو به وسیله وعده خدا دریافت میکنیم، این برای ما شیرین تره، با مفهوم تره و اطمینان ما رو به خدا بیشتر میکنه، بیشتر از اون چیزی که خود ما تلاش میکنیم که به دست بیاریم. و خدا میخواد ما او را وارد زندگی خودمون بکنیم.
ما از او بخوایم که او به ما بده و نام او جلال پیدا کنه و ایمان ما نسبت به او بیشتر بشه. بعضی وقتا ما ایمانداران مثلا که رو درواسی میکنیم که از خدا نیازهای خودمون رو بخوایم. بخوایم عزیزان، بخوایم، مقید نباشیم، نسبت به خدا رو درواسی نداشته باشیم. وقتی که ما از خدا میخوایم و او جواب میده، او به ما اطمینان میده که ما رو شنیده و ما به این وسیله ایمان بهتری پیدا میکنیم. دوم این هستش که این بذری که ابراهیم ریخت در آنجا، این فرزندی که باید از ابراهیم متولد میشد، فرزند وعده بود. این فرزند وعده حیات و شادی و امید خود و همه چیز خودش رو مدیون کی بود؟ خود خدا. و همونطور که ما هم امروز که با کلام خدا به دنیا اومدیم، وجود و امید و اصلا همه چیز خودمون رو مدیون خود خداوند هستیم. در اول پتروس 1:23 آیه بسیار زیبایی هستش که من هیچ وقت اینطوری بهش توجه نکرده بودم. میگه زیرا که تولد تازه یافتید نه از تخم فانی، یعنی بلکه به کلام خدا که زنده و تا ابدالآباد باقی است. میگه که ما این تولد تازه رو که یافته ایم هم از تخم فانی، از تخم بشری، از تخم انسانی، زاده ذهن انسانی نیستش. پس آنچه که زاده ذهن انسان هست با آنچه که زاده ذهن خدا هست فرق داره و خدا میخواد تفاوتی بین این وجود داشته باشه. مذهب زاده ذهن انسانه، ولی نجات عیسی مسیح زاده ذهن خداست و خدا نمیخواد ما مذهبی باشیم. حتی اگر مذهب عیسی مسیح رو پیروی میکنیم، خدا میخواد ما پیرو عیسی مسیح باشیم. میخواد که اون نجاتی رو که او در ذهن داشت ما به دست بیاریم، نه آن چیزی رو که ما درک کردیم از مسیحیت. آنچه که ما درک کردیم از مسیحیت بعضی وقتا متفاوته با آن چیزی رو که خدا در نظر داشت. پس در اینجا میگه که اینا مهمونها میگن که زوجت کجا؟ ساره. پس معلومه که اومده بودن که ساره رو ببینن. گفت اینک در خیمه است. یعنی تمام این 15 آیه یک زمینه، یک مقدمه، یک پیش زمینه برای اینکه این افراد با ساره ملاقات کنند. ساره فکر میکنه که با خودش که اینا چیکار دارن باهاش، چون اون موقع زنها، و میدونیم که ساره زن بسیار زیبایی بود و این زنا رو نشون نمیدادن، مخصوصا اونا چادر نشین بودن، مثلا حالا خونه ها نبود، میتونستن بیان بدزدن ببرن. پس اینجا میبینیم که زن در اتاق دیگه‌ای، یعنی داخل چادره، شاید نمیخواست پوستش سیاه بشه، نمیخواست زیر آفتاب بشینه، و ساره توی چادر بود ولی مهمون ها زیر درخت بودن. پس گفتن ساره کجاست؟ ابراهیم گفت توی چادره، ولی چادر و درخت به هم نزدیک بودن به طوری که اونا میتونستن صدای همدیگر رو بشنوند. پس اینجا بهش چی میگه؟ میگه که این دفعه اولی نبود که اینو میگه. دفعه اول در باب 17 این خبر رو به ابراهیم داده بودن. میگه البته موافق زمان حیات نزد تو خواهم برگشت. یعنی چی موافق زمان؟ میگه سال دیگه همین موقع بچه بغل ساره خواهد بود، سال دیگه همین موقع، و من میام شما رو ببینم، بچه دارید شما. و ساره جوابی که میده چیه؟ و ابراهیم و ساره میگه هر دو پیر و سال خورده شده بودن. و ساره در دل خودش چیکار کرد؟ خندید. در مورد خنده در کتاب مقدس، اینو خیلی جالب بود که دیروز دیدم، در یک جایی پیدا کردم، چند جور خنده وجود داره در کتاب مقدس. اولین خنده که خنده ناباوری هستش، در پیدایش باب 18 آیه 12 همین آیه هست. یعنی اولین نمونه خنده، خنده ساره هستش. ساره خنده ناباوری داشت. دومی خنده شادی و حیرته. خنده شادی و حیرت 17:17، یعنی
پیدایش 17:17 همون جاییه که ابراهیم میشنوه این خبر. پس ابراهیم هم خندید، میگه ابراهیم به روی در افتاده بخندید، و بعد توضیح میدم براتون تفاوتشون رو. و در دل خود گفت آیا برای مرد 100 ساله پسری متولد شود و ساره در 90 سالگی بزاید؟ او هم خندید. پس اینجا خنده شادی و حیرته. چرا؟ از کجا میفهمیم؟ به خاطر اینکه اینجا به خاطر خندش توبیخ نشد و خدا بهش گفت اصلا اسم پسر تو میذاریم خنده، اسحاق، که تو هر دفعه که اسمش رو صدا کنی یاد این خندت بیفتی، بدونی که من در دهان تو خنده گذاشتم. هللویا، خداوند در دهان ما خنده میگذاره. شکر. سومی خنده مخالفت و اعتراض و بی‌اعتنایی. ایوب 5:22 بر خرابی و تنگسالی خواهی خندید. خنده تقلب ستایش در شماره 4 هستش، ایوب 29:24 اگر بر ایشان میخندیدم باور نمیکردن و نور چهره مرا تاریک نمی ساختن. پنجمی خنده، خنده با زیرلایه های یأس و تأسف. امثال 14:13 هم در لهو و لعب دل غمگین می باشد و عاقبت این خوشی یا این خنده حزن است. ششمی خنده تمسخر و تحقیر، مزمور 2:4 او که بر آسمان ها نشسته است می خندد، خداوند بر ایشان استهزا می کند. خنده هیجان انگیز شور و شعف و سرور، مزمور 126:2 این هفتمین نوع خنده. آنگاه دهان ما از خنده پر شد و زبان ما از ترنم، آنگاه در میان امت ها گفتند که خداوند با ایشان کارهای عظیم کرده است. این خنده ایماندارانه. هللویا. پس اینجا می بینیم که او خندید و این پاسخ ساره رو در اینجا میبینیم. پاسخ ساره از روی حیرت نبود، بلکه او داشت در بی ایمانی خودش پافشاری میکرد. اظهار نظر او در این آیه 12 نشون میده چی رو؟ ببینید، بیایید یه ذره ما تجزیه تحلیل کنیم ساره و ابراهیم رو. ابراهیم حرفایی هم که میزنه خیلی جالبه، میگه که آیا برای مرد 100 ساله پسری متولد شود و ساره در 90 سالگی بزاید؟ من مجسم میکردم، فکر کنیم کسی که سن باروری ازش گذشته و دیگه در سنی نیست که بچه دار بشه، مخصوصا اینجا ابراهیم که دیگه 99 ساله بود، خیلی سن باله، هر دوتاشون هم سن بودن، هر دوتاشون بالای 90 سال داشتن. حتی اگه بگیم که در موقع افراد در 90 سالگی مثل حالای ما بودن، مثلا فکر کنیم که یک فرشته، یک از آسمان، من و شمویل در حیات نشسته ایم، یه دفعه یک مهمان آسمانی از اونجا ظاهر بشه و به ما بگه سال دیگه شما صاحب یک بچه خواهید شد. این ما چه واکنشی از خودمون نشون خواهیم داد؟ زن و مرد واکنش های مختلفی نشون میدن. من مطمئنم واکنش شمویل درست مثل ابراهیم خواهد بود. چرا؟ شمویل اینجا نشسته، همینطور هستش، نه؟ شمویل میفته، میخنده، چقدر خوشحال میشه اگه بدونه که ما سال دیگه صاحب یک بچه خواهیم بود. همین الانش هم شمویل بعضی وقتا میگه کاش که میتونستیم یه بچه هم بیاریم ادابت کنیم، هرچند که شاید انرژی هم نداریم ولی بچه رو دوست داره. پس بچه باعث شادی و حیرت ابراهیم شد. مرده میگه برای مرد 100 سال میگه به به چی میشه اگه من که در این سن و سال هستم بچه دار بشم و بچه در دستش زنم ببین. اونو میبینه، نتیجه رو داره میبینه. اصلا از لحظه ای که خدا بهش میگه که به تو پسری خواهم داد، اون داره پسر رو تو بغل زنش میبینه. ولی ساره، یه زن، الان به من بگن، من شروع میکنم گریه کردن، قصه خوردن. شاید حرفی که من میزنم درست مثل حرفی باشه که ساره میزنه. ببینید ساره اینجا چی گفت در آیه 12، وقتی که اینو بهش گفتن در آیه 12، ساره در دل خود بخندید و گفت آیا بعد از فرسودگیم مرا شادی خواهد بود؟
یعنی چی میخواد بگه؟ میگه یعنی الان که من 50 سالمه، الان که من 60 سالمه، الان که من 80 سالمه، دیگه بچه میخوام چیکار؟ این بچه باعث شادی من نمیشه. بچه هم وقتی داشت، زمانی داشت، در جوانی من باید بچه دار میشدم که حال و حوصله‌اش رو داشتم، که بدنش رو داشتم، که انرژیش رو داشتم، نه؟ ولی ساره در اینجا میبینیم یک عکس العمل طبیعی رو نشون میده که هر زنی نشون میداد. به نظر من بی ایمانیش اینجا نبود، چون درست میبینیم همون واکنشی رو که ابراهیم از خودش نشون داد، ساره هم نشون داد. حالا ابراهیم اصلا به روی افتاده شروع کرد قهقه خندیدن. خداوند بهش میگه پسر بهت میدم، قهقه داره میخنده. و ابراهیم ولی ساره خجالت کشید، خواست که خود بپوشونه این مسئله رو، در دلش خندید. به خدا اینجا میبینیم که ابراهیم، ولی تفاوتی که دارم با هم دیگه، حالا تفاوت ساره و ابراهیم و کجا بود که ساره داشت اشتباه میکرد. نمیگم که زنها همیشه چون زن هستن اشتباه میکنن، نه، ساره در اینجا نشانه انسان معمولی، انسان جسمانی، نه؟ شخصی که در جسم باشه اینطوری فکر میکنه، شخصی که در جسم هستش و کسی که انسان نفسانیه چی کار میکنه؟ خودش محوره، خودش وسط همه چیزه. ولی برای شخص روحانی مثل ابراهیم، خدا در محوره. جواب ابراهیم رو با جواب ساره باید مقایسه کنیم. میبینیم که هر دو یک جواب دادن، ولی ابراهیم جوابش رو با صدای بلند به خدا گفت. گفتش که حالا خداوند، من انرژی ندارم، من دیگه حالا نمیشه، از همین پسرم 13 سال شده دیگه، تو او رو مورد لطف و عنایت خودت قرار بدی. اگر میخواهی که برای من پسری میگفتی که به من میدی و وعده دادی، بگذار این باشه. هر چی که میخواستی که برای اون پسری که در ذهنت بکنی، برای اسماعیل بکن. ولی خدا میگه نه، من بچه از تو و ساره میخوام که بدم، و اون هست که بچه وعده هستش، اون هستش، اونی که من گفتم باید بشه، نه اونی که تو میگی. و میبینیم که تفاوت ابراهیم این بود که خودش محور نبود. میگه که ابراهیم آیا مرد 100 ساله و بچه دار بشه و زنش، و با این میخنده. ولی ساره چه میگه؟ نگاه میکنه به خودش، نگاه میکنه به بدنش، نگاه میکنه به ناتوانی خودش، نالیاقتی خودش. این شیطان خیلی از این بیلیاقتی ایمانداران استفاده میکنه. میدونستید یکی از بزرگترین چیزهایی که، حربه هایی که شیطان به کار میبره، میگه تو نالایقی، تو لیاقتشو نداری، تو ایماندار خوبی نیستی، تو اشتباه زیاد میکنی، تو خوب حرف نمیزنی، تو خوب دعا نمیکنی، تو خوب عمل نمیکنی. ولی اینجا میبینیم که در دل خودش این حرف رو میزنه، میگه که من دیگه گذشته از من، و من چه، همش میگه من، از من گذشته، من ندارم، من نمیتونم، شوهرم نداره، شوهرم نمیتونه، شوهرم پیر شده، من پیر شدم. خودش محوره، ولی برای ابراهیم خدا محور بود. دومین چیزی که اشتباه ساره بود این بود که در دل خودش، ببینید وقتی که ما خدا رو دوست داریم، وقتی که ما خدا رو میخوایم راضی بکنیم و دعایی هستش و وعده خدا به ما داده، مدت هاست ما میدونیم که بالاخره یه روزی یه اتفاقی در زندگی ما میفته، نه؟ خدا به ما وعده‌ای داده، وعده برکتی داده، یک برکتی انتظار داریم که از خدا بگیریم. ولی خیلی وقتها اینو در دلمون درش شک میکنیم، در دلمون نسبت بهش منفی بافی میکنیم، در دلمون نسبت بهش بدبینی میکنیم، ولی هیچ وقت به روی خودمون نمیاریم. ایمانداری که قایم کنه، میگه کسی که مخفی کنه نصیبی نمیابه، ولی کسی که آشکار کنه، به خدا بگه. ما باید در رابطه‌مون با عیسی مسیح چی باشیم؟ خیلی
باز باشیم، باید بتونیم با او صحبت کنیم و بتونیم با صدای بلند به او بگیم، از او ترس نداشته باشیم. بعضی وقتا ما ایمانداران خجالت میکشیم از اونی که قلبهای ما رو میخونه، اون چیزی رو که در قلبمونه بهش اعتراف کنیم. در ظاهر میگیم خداوند رو ایمان دارم، خداوند رو دوست دارم، ولی در حقیقت در دلمون اون رو احساس نمی کنیم. و اساره در همین حالت بود. برای همین بود که عیسی مسیح به همراه دو تا فرشته سه نفری اومده بودن اون رو ملاقات کنن. میتونست اصلا نسبت به حرفایی که اون بزنه بی توجهی کنه، بگه این زنه که چی میفهمه؟ چرا برای اون موقع 3000 سال پیش شاید اصلا ابراهیم هم زیاد اهمیت نمیداد که زنش چی میگفت، ولی برای اون مهمانی که آمده بود مهم بود که این زن چطور فکر میکنه. اولا ابراهیم رو توبیخ کرد، گفت چرا ابراهیم یعنی چی؟ چرا اینطوری میگه زنت؟ در این آیه میگه که خدا هم به ابراهیم گفت ساره برای چه خندید؟ نمیگه برای به ساره، نمیگه ساره چرا خندیدی؟ میگه که این هرچی که شده به خاطر ابراهیم بود که شده. شاید ابراهیم به زنش نگفت که من به شما این وعده رو دادم. شاید ابراهیم وقتی به زنش گفت که من به شما این وعده رو دادم، طوری گفت که ساره فهمید ابراهیم هم ایمان نداره. برای همین اینجا یه توبیخ کوچیکی به هر دوتاشون میکنه. ایمانداران زن و شوهر که هستیم ما، وقتی که ما باید با هم ایمانداران خانواده ها با هم اینطوری رابطه باز داشته باشن. وقتی که شوهر از خدا برکتی رو احساس میکنه، خدا میخواد بهش بده، حالا این برکت شفا هست، برای او نجات هست، برای او نمیدونم آرامش هست، برای او شادی هست، برای او پرهیزکاری هست، باید با زنش در میون بگذاره. زنها که ایماندار هستن با شوهرانشون، حتی اگر یکی از اینها ایماندار نیستش، وقتی شما بگین که خدا به من گفته این برکت رو به من خواهد داد، حتی اگر همسر بی ایمان داشته باشید و اون ببینه که خدا به شما داد، با ایمان میشه، ایمان رو به دست میاره. چرا؟ چون میبینه که خداوند به شما در زندگی شما عمل کرده، کار کرده. البته ساره قبل از اون هم نازا بود، اصلا مشکل فنی داشت از قبل هم، و الان هم دیگه پیر شده بودن هر دوتاشون. باز هم میگه که من پیر شدم، وقت بچه دار شدنم گذاشته. ببینید که وقتی کالبد شکافی میکنیم این خنده ساره رو که در قلبش کرد، خندش مثل ابراهیم قاهقاه نبود، بلکه چی بود؟ در دلش بود. میفهمیم که حساب احتمالات انسانی معمولا در مخالفت با وعده های الهی قد علم می کنند. از اینجا ما اینو یاد می گیریم. اعتراضات احساسی ما مستعدند که ایمان ضعیف حتی ایمانداران واقعی را نیز لغزش بدن و اونها را گیج کنند. پس وقتی که ما حساب میکنیم، احتمالات رو در نظر میگیریم، موقعی که خداوند به ما یه چیزی گفته میدم و در این کلام خودش گفته میدم، حالا حتما لازمی سه تا فرشته به دیدن ما بیان. خداوند در کلام خودش به ما گفته من به شما روح القدس رو میدم، گفته وقتی روح القدس رو به شما دادم، میوه های روح القدس در زندگی شما دیده میشه. آیا ما نباید میوه های روح القدس رو از خدا دریافت کنیم، از او خواهش کنیم؟ خوشی، سلامتی یعنی آرامش، ایمان، تواضع، پرهیزکاری، آیا اینا چیزایی نیستن که ما حق داریم که از خدا بخوایم؟ و وقتی که او به ما میده، خدا واقعا همه این چیزها رو به ما گفته میدم، ولی ما در دل خودمون میخندیم. من ممکنه من شاد بشم؟ یعنی منم شاد میشم؟ یعنی منم آرامش پیدا میکنم؟ یعنی من میتونم این قرص های استراب و نمیدونم انگزایتی، دپرشن، نمیدونم چه انواع اقسام قرصامو کنار بذارم یه روزی؟ خدا میتونه منو شفا بده؟ بله، عیسی مسیح شفا دهنده ماست، عیسی مسیح نجات دهنده ماست، او قادره که ما رو نجات و شفا بده. حتی اونجایی که ایمان واقعی هم هست، شما ایمان واقعی هم دارید، شما ایماندار واقعی هستید، ایمان دارید که همه اینها رو خدا قادر به شما بده، هنوز هم کشمکشه، سختی با بی ایمانی وجود داره. ساره میشد بگه که خداوند رو ایمان دارم، همونطور که در عبرانیان 11:11 میگه،
و ادامه بده، بگه بی ایمانی مرا امداد کن. همونطوری که کی گفت بی ایمانی مرا امداد کن؟ خیلی ها گفتن، مخصوصا تومای شکاک، که ما شکاک نبود، اتفاقا توما شخصی مثل بقیه مردم بود، انسان نفسانی بود. و اگر بقیه شاگردان هم عیسی مسیح رو ندیده بودن و یکی بهشون میگفت، شاید اونام همین سوال رو میکردن، میگفتن تا نبینم باور نمیکنم. ولی توما اونجا چی گفتش؟ که خداوند من ببخش، و پشیمون شد از اینکه اونجا شک کرده بود. ولی وقتی که این درس اینه که ما اجازه داریم شک کنیم، این جنگ ماست، جنگ ما برای گرفتن برکت، جنگ ما برای گرفتن وعده چیه؟ شکه. ولی شکمون رو با صدای بلند در اختیار خدا قرار بدیم، با خدا در میون بگذاریم، با دیگران در میون بگذاریم. وقتی که اون چیزی که ما برای خودمون بزرگ کردیم که شکه، بی ایمانیه، وقتی با صدای بلند از دهان ما بلند بشه، قدرت خودش رو از دست میده. عزیزان، من بارها و بارها و بارها در زندگی روحانیم این رو امتحان کردم. تا موقعی که در دلم نگه میدارم، اون خیلی بزرگه، به من صدمه میزنه. وقتی که گفته میشه، وقتی اعتراف میکنم، برای همین هست که قدرت زیادی در اعتراف ایمانداران هست. عزیزان، اگر میبینید که رشد نمیکنید، برای اینه که اعتراف نمیکنید. نزد خدا، نزد بقیه ایمانداران اعتراف کنید، به گناهانتون اعتراف کنید، با محبتی که نسبت به اونها دارید اعتراف کنید، به عشقتون اعتراف کنید، به برکاتی که از خدا گرفتید اعتراف کنید، به بزرگی خدا اعتراف کنید. در اینجاست که با وجود اینکه ساره، میبینیم که ساره نسبت به این افراد خیلی سخاوتمند بود، زود اون خمیر رو درست کرد، اون نون رو پخت، غذا رو رفتن آوردن، همه چی رو کردن. ابراهیم مهمانداری خیلی خوبی بود، خیلی مهمانهاشو خوب نگه داشت، غذا براش ناورد، آب براش ناورد، سایه آورد، زمین گذاشت، یه چیزی گذاشت که بنشینن. عزیزان، حیفشون اومد این سه نفر که یک چیز رو ناگفته باقی بگذارن. چی بود اون چیزی که ناگفته بود؟ اولا که از ابراهیم پرسید، گفتش که چرا ساره خندید، و دوباره حرفی رو که ساره در دل خودش گفته بود، هنوز به زبون نیاورده بود، به زبان آورد. چرا فکر میکنید اینجا این فرشته یا این عیسی مسیح خداوند که در اینجا به دیدن اونها اومده بود، این جوان زیبا و برومند در این لباس معمولی انسانی، چه دلیلی داشت به نظر شما که اینجا بگه اون چیزی رو که او در دل خودش، در ذهن خودش، به فکر خودش اومده بود با صدای بلند بگه؟ گفتش که چرا اینجوری گفت سارا؟ چرا گفتش که این من پیر شدم، شوهرم پیر شده؟ همه این چیزا رو که ساره در دل خودش فکر کرده بود به زبان آورد، برای اینکه نشون بده که خداونده، نشون بده که میدونه. عزیزان، ما باید با خداوندمون رابطه برقرار کنیم. اگر عیسی مسیح به دیدن ما امروز بیاد، چطور میگه؟ ببینید، ترسهای ما رو با صدای بلند عیسی مسیح اعلام خواهد کرد. شما همین الان در مقابل چشم خودتون مجسم کنید، عیسی مسیح همینجا اینجا نشسته کنار ما و داره با ما حرف میزنه، و ما فکرهایی میاد به ذهنمون، نیستش؟ و اونجا با صدای بلند این فکرهای ما رو عیسی مسیح اعلام میکنه. همینطور هم بود، حتی در کلام، موقعی که عیسی مسیح روی این زمین بود هم میبینیم که اعلام میکرد چیزایی رو که مردم در فکرشون داشتن به اون فکر میکردن، و بعد یک جمله بسیار زیبایی رو اینجا اعلام میکنه که این بعدها روی این جمله الهیاتی بنا شده، یعنی الهیات روی این جمله بنا شده که اونجا از زبان این مهمان آسمانی شنیده شد. میگه مگر هیچ امری نزد خداوند مشکل است؟ یعنی میگه که تو اگر به خدا ایمان داری، مطمئنی که خدایی هست، برای اون خدایی که هست چیز مشکلی وجود نداره. مشکل اینجاست که تو ایمان نداری که خدایی هست. آیا ممکنه در ایمانداران که به خداوند عیسی مسیح
ایمانش رو اعلام کردن بی ایمانی وجود داشته باشه؟ بله، ممکنه. چرا؟ به خاطر اینکه بعضی وقتا برای ما عیسی مسیح، کلام خدا، همه چیز عالی زیبا هستش تا موقعی که میرسه که ما به ایمان داشته باشیم که یه چیزی رو با ایمان از خدا بگیریم. در اونجا بی ایمانی ها، شک ها همه قد علم میکنن. باور نمی کنید؟ همین امروز یه چیزی رو که محال، غیر ممکن در زندگیتون از خدا بخواید. چرا؟ جنگ ما اینه. وقتی که میگه جنگ ما در با جسم و روح نیست، با جسم و گوشت نیست، اینه. جسم جنگ ما با قوای روحانی هستش. پس اینجا این مهمونا حیفشون میاد که ساره رو توبیخ نکنن. حیفشون میاد این ساره و ابراهیم اینقدر از اینا مهمان نوازی کرده بودن، حیفشون میاد راستشو بهشون نگن. ما ایماندارا بعضی وقتا، ما کشیشان، ما خادمین، بعضی وقتا میریم خونه های مردم، از ما خیلی پذیرایی خوبی میکنن. شما عزیزان اگر کشیش باشید، اگر شبان باشید، میرید خونه مردم که از شما خیلی خوب پذیرایی کردن، موقعی که میخواید از اونجا بیاید بیرون، اونا رو توبیخ خواهید کرد. ولی خداوند میگه حیفه کسی که اینقدر منو دوست داره، اینقدر نسبت به من سخاوتمند بوده، اینقدر که خوب از من پذیرایی کرده، حیف من حقیقت رو بهش نگم. و حقیقت رو در مورد ساره میگه. و ساره، ایمان ساره، من مطمئن هستم از اون روز دیگه تغییر کرد. وقتی که خواست برای پسرش زن بگیره، یادتون باشه، نخواست که اونو از بچه زن دخترهای بی ایمان بگیره. او رو به سفر خیلی طولانی فرستاد و گفت باید بری از دخترهای با ایمان با خدا زن بگیری. پس در اونجا ما میبینیم که ساره عوض شده بود. پسری بزرگ کرده بود که میخواست با بی ایمانان ازدواج نکنه، میخواست با ایمانداران مشارکت داشته باشه. و چقدر زیباست اینجا ما میبینیم که عیسی مسیح نمیخواد اونقدر نامهربان باشه نسبت به ابراهیم و ساره که بذاره در اشتباه و خطای خودشون بمونن. این توبیخ ملایم رو خداوند از طریق ابراهیم به ساره ابلاغ میکنه و هر دوتاشون رو توبیخ میکنه. به خاطر بی ایمانی ساره، ابراهیم رو هم توبیخ میکنه. میگه زنت تو رو خوب میشناسه، تو شاید اشتباه کردی، جایی ضعف نشون دادی، زنت هم ایمان نداره. خود توبیخ بسیار ساده و صریحه و دلیل خوبی هم داره. از چه جهت ساره خندید؟ بیایید ما هم دلیل خنده خودمون رو جستجو کنیم. خنده ما نکنه که خنده بی ایمانی و عدم توکل ما به خدا باشه. بی ایمانی و عدم توکل ما به خدای آسمان ها توهین به اوست. اینو یادمون باشه، توهین به اوست. و او نمیخواد ما اون توهین رو در دلمون نگه داریم، میخواد با او در میان بگذاریم. او داشت در بی ایمانی خودش پافشاری میکرد. ساره پافشاری میکرد در بی ایمانی خودش. او به فقط به شادی و خوشحالی خودش توجه داشت. علاقش به عهد و وعده الهی هنوز چندان عمیق نبود. میگه من پیرم، من حوصله ندارم بچه بزرگ کنم، من دیگه چه وقتمه این کارو بکنم. نه، نمیگه که اون وعده است، بچه وعده است، خدا داده، خدایی که داده خودش میدونه چی کار باید بکنه و شادی بکنه. و خنده او خنده شادی نبود و این باعث شد که این آیه بسیار زیبا، بسیار مهم گفته شد. مگر خدای آسمان ها چیزی براش مشکله؟ و این رو بعدها میبینیم که ارمیا در باب 32 آیه 17 دوباره تکرار میکنه با الهام از اون. میگه آه ای خداوند یهوه، اینک تو آسمان و زمین رو به قوت عظیم و بازوی بلند خود آفریدی و چیزی برای تو مشکل نیست. عزیزان، این رو موقعی که ما میخوایم دعا کنیم، موقعی که ما میخوایم چیز رو به حضور خدا بیاریم، از همین استفاده کنیم. زکریا 8:6 هم در همین باره میگه،
میگه یهوه سبایوت چنین میگوید: اگر این امر در این روزها به نظر بقیه این قوم عجیب نماید، آیا در نظر من عجیب خواهد نمود؟ میگه برای شما عجیبه، برای من عجیب نیست، برای شما معجزه است، برای من معجزه نیست، برای من طبیعیه، من همیشه معجزه میکنم، کار من معجزه است، کار من تبدیله. هللویا هللویا. پس این چیزها، این جوابی که اینجا داده میشه، تمام بی ایمانی و شک ساره رو و تمام بی ایمانی و شک همه ما رو میتونه برآورده کنه، یعنی تغییر بده. چیه میگه؟ میگه که آیا خدای آسمان ها و زمین چیزی براش مشکله؟ همه خردگیری های گوشت و خون رو، ایرادگیری های انسان نفسانی. چیه ایرادگیری نفسانی؟ انسان نفسانی نمیشه، نمیشه، امکان نداره، غیر ممکنه، احتمالش کمه، حساب احتمالاتش زود انجام میده. حتی اونایی که ریاضیشون بده، حساب احتمالاتشون خیلی خوبه و انجا همیشه موقع که دعا میکنن میگن نه، این احتمالش ضعیفه که خدا بخواد جواب بده. و ساره چیکار کرد اینجا؟ باز هم برمیگردی به اون آیه، آنگاه ساره و دوباره میگه آیا فکر میکنی برای خدا مشکله؟ و دوباره تکرار میکنه، میگه سال دیگه برمیگردم و ساره در بغلش بچه ای خواهد بود. پس یعنی بعض وقتا لازمه برای ما که خدا اون وعده رو که به ما داده هی تکرار کنه که ما به یاد بیاریم، ما ایمان پیدا کنیم نسبت بهش. و اونگاه ساره انکار کرد. چرا ساره انکار کرد؟ اینجا ساره دو تا اشتباه کرد. اولا که در دل خودش بی ایمان بود، و دوم این که دروغ هم گفت. انکار کرد یعنی چی؟ یعنی دروغ گفت دیگه. در اینجا نسبت به خدا جواب خدا رو هم به دروغ داد، گفتش که نه نکردم، ولی او نمیدونست که خداوند قلب او رو میخونه. و بعد وقتی که با خودش تنها شد حتما گفت. این مثل بعضی از ماست که واقعا هیچ وقت نمیخوایم جوابی بدیم و غرور خودمون رو بشکنیم و بگیم اشتباه کردیم. حتی جلوی خدا هم نمیخوایم غرور خودمون رو بشکنیم و بگیم اشتباه کردیم. ولی خداوند میگه کسی که اعتراف کنه، کسی که گناه خودش رو میپوشونه کامیاب نخواهد شد، ولی کسی که اون رو اعتراف کنه و از اون دست بکشه، خدا به او رحم خواهد کرد. پس اگر نهانی ترین افکار و احساسات و ترسهای خودمون رو از خدا پنهان کنیم، بیش از حد تصور دچار مشکل خواهیم شد، مجبور میشیم گناه های دیگه هم بکنیم. و وقتی عادت کنیم با خودمون، وقتی که یه چیزی در دل ماست، به نیازهای ما نگاه کنیم، بگیم که آیا خدایی که خدای آسمان و زمین هست قدرت نداره به من کمک کنه که من رابطم رو با فلانی اصلاح کنم؟ آیا خدایی که خدای آسمان هاست قدرت نداره که من شفا پیدا کنم؟ آیا خدایی که خدای آسمان هاست این قدرت رو نداره که به من کمک کنه که من زبان خودم رو اصلاح کنم و دست بکشم از این گناهان زبان؟ و خداوند میشنوه عزیزان. همیشه این رو در ذهن و فکر خودمون نگه داریم. دعا کنیم با هم دیگه. هللویا خداوندم، شکرت میکنم ای خداوندم، تو خنده خداوندا ایمان رو برای ما آماده کرده ای، تو شادی نجات رو برای ما آماده کرده ای. هللویا خداوندا، شکرت میکنم که وعده های تو در کلام که به ما رسیده بی حسابه. شاید برای ابراهیم و ساره یک وعده بود، برای ما هزاران وعده هستش. ما کلام تو رو میخونیم و وعده های تو رو میبینیم و باور میکنیم، ولی در زندگی خودمون نمیدونیم که آیا میشه به کار ببریم یا نه. ما رو به اونجا برسونه خداوندا که وعده های تو در زندگی ما عملی بشه. ای پدر، در این لحظه همه ما خود رو به حضور تو فروتن میکنیم، سر به زمین میگذاریم ای خداوند در حضور تو، خدای آسمان ها و زمین، و باور میکنیم که آنچه تو برای ما انجام داده ای و میدهی حقیقت داره و تو قادری زندگی ما رو دگرگون کنی، با ایمان دگرگون کنی ای خداوند. تو رو شکر میکنم ای خداوند و تو رو میپرستم برای جواب تو. هللویا، آمین.